دوستان میدونید ترانزکشن مالی کاری که شما انجام میدید در کشور چقدر سالیانه؟ میدونستین؟ میدونستین چند برابر بودجه نفته؟ من الان براتون میگم. تمام کشورهای دنیا محصولی تولید میکنن، کلی تبلیغ روش میکنن، کلی بازاریابی میکنن که بفروشن. اما شماها قبول دارید از چی پول در میارید؟ یه دست برای خودتون بزنید.